خطاب به اقوام سرحد. ای ز خود پوشیده خود را بازیاب، در مسلمانی حرام است این حجاب. رمز دینی مصطفی دانی که چیست، فاش دیدن خیش را شاهنشهیست. چیست دین دریافتن اسرار خیش، زندگی مرگ است به دیدار خیش. آن مسلمانی که بیند خیش را، از جهان برگزیند خیش را. از ضمیر کائنات آگاه اوست، غلا موجود الا الله اوست. در مکان و لامکان غوغای او، نه سپهر آواره در پهنای او. تا دلش سرریز اسراری خداست، حیف اگر از خویشتن ناآشناست. بنده حق وارثی پیغمبران، او نگنجد در جهانی دیگران. تا جهانی دیگر پیدا کند، این جهانی کهنه را برهم زند. تا جهانی دیگر پیدا کند، این جهانی کهنه را برهم زند. زنده مرد از غیر حق دارد فراغ، از خودی اندر وجودی او چراغ. پای او محکم بر رزمی خیر و شر، ذکری او شمشیر و فکری او سپر. صبحش از بانگ کی برخیزد ز جان، نیز نوری آفتابی خاوران. فطرتی او به جهاد اندر جهاد، او حریم و در توافش کائنات. فطرتی او به جهاد اندر جهاد، او حریم و در توافش کائنات. ذره از گردی راهش آفتاب، شاهد آمد بر عروجی او کتاب. فطرتی او را کشاد از ملت است، چشمی او روشن سواد از ملت است. اندک گم شو به قرآن و خبر، باز ای نادان بخش اندر نگر. در جهان آواره بیچاره، وحدت گم کرده صد پاره. بندی غیر الله اندر پای توست، داغم از داغی که در سیمای توست. میری خیل از مکری پنهانی بیترس، از ضیاعی روحی افغانی بیترس. ذاتشی مردانی حق می سوزمت، نکته از پیری روم آموزمت. رزق از حق جو مجو از زید و عمر، مستی از حق جو مجو از بنگ و خمر.
گل مخر گل را مخور گل را مجو، زان که گل خار است و دایم زرد رو. دل بجو تا جاویدان باشی جوان، از تجلی چهره ات چون ارغوان. بنده باشو بر زمین رو چون سمند، چون جنازه نیکی برگردن برند. شکوه کم کن از سپهری لاجورد، جز بگردی آفتابی خود مگرد. از مقامی ذوق و شوق آگاه شو، ذره صیادی مهر و ماه شو. عالمی موجود را اندازه کن، در جهان خود را بلند آوازه کن. برگو سازی کائنات از وحدت است، اندر این عالم حیات از وحدت است. در گذر از رنگ و بوهای کهن، پاک شو از آرزوهای کهن. در گذر از رنگ و بوهای کهن، پاک شو از آرزوهای کهن. این کهن سامان نیرزد باد و جو، نقش بندی آرزوی تازه شو. زندگی بر آرزو دارد اساس، خویش را از آرزوی خود شناس. چشم و گوش و هوش تیز از آرزو، مشتی خاکی لاله خیز از آرزو. هر کی تخمی آرزو در دل نکیشت، پایمالی دیگران چون سنگ و خیشت. آرزو سرمایه سلطان و میر، آرزو جانی جهان بینی فقیر. آب و گل را آرزو آدم کند، آرزو ما رازی خود محرم کند. چون شرر از خاکی ما بر می جهد، ذره را پهنای گردون می دهد. پوری آذر کعبه را تعمیر کرد، از نگاه خاک را اکسیر کرد. تو خودی اندر بدن تعمیر کن، مشتی خاکی خویش را اکسیر کن. تو خودی اندر بدن تعمیر کن، مشتی خاکی خویش را اکسیر کن.